با سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب. توی این آموزش میخوایم با هم دیگه بریم وایرگارد درست کنیم با سایت چک هاست. وارد سایت چک هاست که شدید، پایین نوشته ترمینال، وارد این برگه میشید و اینجا لینوکس انتخاب میکنید. اگر نیاز داشتید به ویندوزی اینجا هم هست، میتونید ازش استفاده بکنید. زمان استفاده از این دوتا سرور فرق نمیکنه، 15 دقیقه هستش. حالا چه ویندوزی بخواید انتخاب کنید چه لینوکسی، هیچ فرقی نمیکنه. نوشته نگاه کنید اینجا هست 14 دقیقه و 59 ثانیه، میشه 15 دقیقه. بعد اینجا لینوکس که انتخاب کردیم کپچا رو حل میکنیم و برامون سرور ساخته شد و کد اسکریپتی که اینجا قرار میدیم داخل کانال میذارمش که شما هم استفاده کنید ازش. تو کانال هستش. خب منتظر میمونیم تا کامل ساخته بشه. این به صورت فایل برای دانلود کردن و این هم به صورت کد. اینجا انتخاب کنیم. این هم به صورت کد برای نرم افزارهایی که بتونید دستی داخل اون نرم افزار وارد بکنید، حالا چه ویتورایی چه نرم افزارهای دیگه چه امتزیا و برنامه‌های دیگه که هست بتونید دستی اینجا وارد کنید یا به صورت فایل اینجا هستش بتونید دانلود کنید برای خودتون. و همین دیگه، چیز خاصی نداره. حالا اگر دوستان داشتید اینجا استفاده کنید، سایت اصلیش رو میخواستید، سایت اصلیش اینه که وارد میشیم. این بالاش دکمه سبزی داره میزنی، اینجا هستش. اینو گرفته آی فریم کرده گذاشته اینجا برای خودش. به نظر من از همین چک هاست استفاده کنید خیلی بهتره. که چرا؟ چون شما هر چند وقت یک بار میخواید این استفاده کنید، ممکنه این سرویس خراب بشه، ظرفیتش تکمیل بشه و دیگه نتونید ازش استفاده کنید. اما چک هاست هر چند وقت یک بار اینو عوض میکنه. تا چند وقت پیش، 1-2 ماه پیش یه جور دیگه بود، الان یه جور دیگه شده و همینجا استفاده کنید خیلی بهتره. چون چک هاست هی داره عوض میکنه، مفتی میذاره، الکی خودتون رو اذیت نکنید با این سرویس های دیگه. حالا این سایت ذخیره دوست داشتی بکنید ولی سایت اصلیش اینجاست. حالا اگه بره خوبه، سایت اصلیش اینجاست، شما اینجا استفاده کنید. خیلی راحت تر میتونید برای خودتون این وایرگارد رو، حالا یه ابزارهای دیگه خودتون رو اجرا بکنید و به راحتی تست بکنید یا حالا کانفیگی بخواید درست بکنید باهاش. کانفیگی هم که میده کانفیگ آذربایجان هستش و همین دیگه، چیز خاصی نداشت بهتون بگم در مورد این کانفیگ وایرگارد. و ممنونم تا اینجای آموزش با من همراه بودی. لایک، کامنت، ساب فراموش نشه. اگرم سوالی داشتید در حال گروه تلگرامی بپرسید و راهنماییتون میکنیم.